آموزش نصب و راه اندازی سیستم آبیاری تحت فشار در باغات و مزارع سبزی و سیفی. سلام و عرض ادب دوستان، ما در مزرعه کاشت سیفیجات هستیم. دوستان، با توجه به پیشرفت علم کشاورزی و باغداری، ما به این نتیجه رسیدیم که باید در کشاورزی و باغداری یه تجدید نظر جدی داشته باشیم و یکی از اون کارها استفاده بهینه از منابع خصوصا آب و صرفه‌جویی مصرف کودها هستش. خب دوستان، با توجه به اینکه ما در سالهای آینده و در حال حاضر هم با همین جور مشکلات مواجه هستیم، سالهای آینده بیشتر مورد توجه قرار خواهد گرفت، ما باید حتما کشاورزیمون رو باید به سمت حرفه‌ای پیش ببریم و باید از منابعمون درست استفاده بکنیم. خب یکی از راه‌ها همونطور که قبلا عرض کردم در بخش آبیاری مزارع و باغات هستش. دوستان، آبیاری قطره‌ای مزایای زیادی میتونه برام داشته باشه که من به مهمترینشون اشاره میکنم. دوستان، با توجه به اینکه نهادهای کشاورزی روز به روز دارن خریدشون سختتر و سختتر میشه و شاید با توجه به وجود تحریم‌ها ما نتونیم کودهای خوبی رو در اختیار داشته باشیم، باید از همین مقدار کمی منابعی که در اختیار داریم به خوبی استفاده بکنیم و مدیریت داشته باشیم در هزینه‌ها و خصوصا بخش آبیاری. یکی از اون راه‌ها آماده سازی و فراهم کردن بستر برای راه اندازی سیستم آبیاری تحت فشار هستش که به آبیاری قطره‌ای هم معروف هستش. خب ما بعد از اینکه زمینمون رو مساحت زمینمون رو به دست آوردیم و با توجه به ابعاد زمین ما میایم و زمینمون رو به چند قسمت و اگر مساحتش کم هستش به یک قسمت یا دو قسمت تقسیم میکنیم و لوله کشای اصلی رو انجام میدیم. بعد از اینکه لوله کشای اصلیمون رو انجام دادیم، حالا میتونه لوله قطر مختلفی رو داشته باشه بستگی به اون مساحت زمین و مقدار آب موجودی که برامون در دسترس هستش بستگی به اینها داره. خب بعد از اینکه ما لوله کشی اصلی باغمون انجام دادیم، میایم و باید راه اندازی و نصب شیرآلات رو انجام بدیم. بهتر هستش که ما برای آبیاری قطری و تحت فشار به این صورت شیر قرار بدیم که هر وقت خواستیم فشار آب رو کمی زیاد بکنیم و یا یه قسمتی رو آبیاریش رو قطع بکنیم شیر باشه بهتر هستش. خب ما با توجه به مساحت زمینمون این قطر از لوله رو استفاده کردیم. حالا ممکنه که در یه جایی نیاز به قطر بیشتر باشه به نسبت استفاده اون حجم آبی که مورد نیاز هستش. خب ما با این کارهای ساده میتونیم بی نیاز کنیم خودمون رو از افرادی که میان و خودشون رو به عنوان افرادی معرفی میکنن که میان و سیستم آبیاری قطره‌ای رو راه اندازی و نصب میکنن و خسارت‌های زیادی رو متاسفانه به باغداران و کشاورزان وارد کردن و دوباره کاری و سه باره کاری و در نهایت اکثر کشاورزان باغدارات همچنان با هزینه های هنگفتی که انجام دادن متاسفانه با مشکلاتی مواجه شدن. ما همساله کار خودمون رو خودمون انجام میدیم، زیاد سخت هم نیستش، با من همراه باش. خب دوستان، گفتیم که ما بعد از اینکه لوله اصلی رو در باغمون مستقر کردیم، بر فرض مثال این لوله از این قسمت داره رد میشه و ما باید نیاز به یه سری ابزاری داریم که بتونیم شیرهامون رو در اونجا جایگذاری کنیم.
بازی ابزار ساده هستش. این مته هستش، ما یه مته 16 رو گرفتیم و بردیم تراشکاری و نوکش رو تیز کردیم و قسمت بالاش رو به این شکل مثل یه حرف تی انگلیسی هستش. حالا ممکنه در شکل اندازه مختلفی رو شما بتونین تهیه بکنین. این روش ساده تر هستش. من این ابزار رو به این شکل رو دستم میگیرم و اون قسمتی که میخوام میذارم رو قسمت و میچرخونم به این صورت و با یه فشار اندکی و یه سوراخی، همچین سوراخی به وجود میاد. خب بعد از اینکه سوراخ به وجود اومد، ما میایم و در مرحله بعدی این سوراخ بود که ما با این مته انجام دادیم و این سوراخ انجام دادیم و یه سری پرزه هایی اینجا وجود داره. اگه تو تصاویر مشخص بشه، ما میایم و در مرحله بعدی با یک چاقوی میوه خوری میایم و این قسمت ها رو پرداخت میکنیم و بعد از این پرداخت کردیم، البته زیاد نیاز نیست با این قسمت ور برین، این اگه گشاد بشه از کناره ها فشار آب اگه زیاد بشه اون منطقه گل میشه، یعنی اینکه آب میزنه بیرون و زیاد چیز جالبی از آب در نمیاد. خب بعد از اینکه ما با این ابزار مخصوص سوراخ اولی رو ایجاد کردیم، در مرحله بعدی اینا رو من کنار هم گذاشتم که شما راحت تر باشین. در واقع شما این تمام کارها رو باید دو یک قسمت انجام بدین. من اینا رو آوردم که راحت تر شما بتونید براتون راحت تر باشه آموزش. ما در مرحله بعدی میایم و یه واشرهای مخصوصی هستش، اینو نصب میکنیم. ببینید به این شکل هستش. اینا واشرهای 16 معروف هستش. با این واشرها رو جایگذاری میکنیم. عادت کنید لبه داره. خیلی به آرامی یه قسمتی رو میذاریم داخل و با کمک یه ابزاری که خیلی تیز نباشه. حالا من یه دوستی مشتی دارم تیز نیستش نوکش. و با کمی با صبر و حوصله اینو جایگذاری میکنیم و به این شکل در میاد. در مرحله بعدی ما میایم و شیر رو باید جایگذاری بکنیم. این هم شیر 16 هستش. چون که ما در این قسمت برای کاشت سیفیجات هستش، یک سمت به این شکل هستش و سمت دیگه مهره میشه، یعنی این برای آبیای تدبش ها برای سیفیجات و نوار تیپ هستش و معروف به نوار تیپ بغل دوخت هستش. و در این مرحله بعد از اینکه این واشر جایگزین کردیم، از این قسمت میایم و با کمی فشار و بازی دادن این شیر به این شکل جا میره. نکته که وجود داره، شما وقتی این شیر رو نصب کردین و در حالا پس اون فاصله کشت اون محصولتون داره و میخواین شیر بعدی نصب کنین، باید دقت توجه داشته باشید که بر فرض مثال این شیر رو اینجا نصب کردین و شیر بعدی حالا هر فاصله هست 1.5 متر هستش، 2 متر هستش، حالا هر چی، شما باز دوباره در امتداد همین باید باشه و این شیر زمانی که این لوله در جای خودش هستش و قسمت نصبش رو انجام بدید، نباید این شیرتون در پس از پایان کار نباید به این شکل خیلی بالا و یا خیلی پایین باشه، باید به صورت صاف باشه تا فشار آب خوب تقسیم بشه. حالا یه زمانهایی هستش که طول عرض زمین به شکلی هستش که در مساحت‌های کم شما یه گوشه زمین اینو می‌ذارید و تمام شیرها در این قسمت قرار میگیره. یه موقعی هستش که ما زمینمون به شکلی هستش که ما لوله اصلی رو که قرار دادیم اینو میذاریم وسط زمین و از دو طرف میایم شیر وصل میکنیم و یه قسمت این طرف زمین و یه قسمت این طرف زمین. خب در این قسمت هم زمان سوراخ کاری باید توجه داشته باشید که هم تو دستاوی نکنید دو طرف مساوی هستش. اگر تو تجاوی مشخص باشه دو طرف شیرهایی که وجود داره کن در موازات هم قرار دارن. حالا از این نما هم میگیرن و این سمت یه خیلی پایین یا بالا اینجوری نباید باشه،
یعنی سوراخی که انجام میدین حتما باید توجه داشته باشین که روبروی هم باشه. خب دوستان، ما در آینده کشاورزی و باغبانی راهی نداریم به جز اینکه به سمت کشت های آبیاری تحت فشار بریم. با توجه اینکه منابع آبی ما خیلی محدود هستش، ما باید به این نکات توجه داشته باشیم تا بهترین بهره وری از منابع خودمون داشته باشیم. به چند نکته مهم که از مزایای آبیاری سیستم تحت فشار هستش سعی میکنم که اشاره بکنم. خب دوستان، در آبیاری سیستم تحت فشار یا همون قطره‌ای که ما انجام میدیم، ما در منابع آب، کود و حتی هزینه نیروی کارگریمون هم صرفه‌جویی میشه. ما اگر این زمین غرقاب میخواستیم کشاورزیش انجام بدیم، با مشکلات و بیماری قارچی و هزینه های خرید بیشتر کودها مواجه بودیم. و ببینید، ما الان این قسمت زمانی که آبیاری تحت فشار انجام میدیم، نهایت از دو طرف بستگی به بافت خاک داره، از دو طرف نهایتاً 20 سانت یا کمی بیشتر یا کمتر آب پخش میشه و کود در قسمت نایه بوته قرار میگیره و از طرفی علف هر زمین بخواد به وجود بیاد بیشترش تو این قسمت ها هستش و مدیریت و کنترلش راحت تر هستش. توجهش باشید که علف هرز یعنی تجمع آفات و بیماری ها و انتقال انواع بیماری و ویروس به سطح بوته های هدف هستش. و اگه توجه کنید، این بوته های هندوانه هستش با پوشش برگی عالی. الان این برگ شما رو ببینید، از کف دست من هم پهن‌تر هستش. ما دقیقا امروز 31 روز از کاشت این هندوانه ها میگذره و نکته جالب این هست شما بعض مستقیم رو اینجا کشت انجام دادیم و نشایی نبوده. خب یک زلط هایی که ما همچین بوت هایی رو در این مزرعه داریم، استفاده از سیستم آبیاری قطره‌ای هستش و ما هدفمند هزینه می کنیم و نیروی کارگری کمتری رو به خدمت میگیریم. شما سطح برگ رو توجه داشته باشین، از کف دست من هم خیلی پهن‌تر هستش. البته تجربه و استفاده از آبیاری و کودها به صورت منظم هم نقش مهمی داره. دوستان، ما راهی نداریم به جز این که به سمت کشاورزی روز دنیا حرکت کنیم و با این کار میتونیم در هزینه هامون هم صرفه‌جویی داشته باشیم. و نکته مهمی که وجود داره، ما کشاورزان در اول هر کاری یه مقدار ترس داریم از وجود هزینه ها. مطمئن باشید که این هزینه ها چندی برابرش برمیگرده به کشاورز و باغدار و آینده به این سمت میره. اون دوستان، ما برای نصب نوار تیپ به شیر به این روش عمل میکنیم. از وسط یه تا میزنیم، این سمت ته موره و سر موره است، از من انتهای موره رد میکنیم. موره رو با انگشت کوچک یه مقدار به این حالت چند بار دست رو میچرخونیم و به این شکل میایم و با کمی بازی با حوصله جا میزنیم و مهره رو میذاریم سر جاش و تا آخر میبندیم به همین راحتی. دوستان، نکته که اینجا وجود داره این هستش که جهت نصب نوار تیپ خیلی مهم هستش. پس این داره شما بوتتون رو به چه سمتی بخواین هدایت بکنید. الان تو این قسمت اگه توجه داشته باشید، من این بوته رو میخوام به این سمت هدایت بکنم و پس جهت نوارته باید به این سمت باشه و اگه تو تصاویر مشخص باشه یه چند سانتی زیاد نباید با بوته فاصله داشته باشه، یه 2 سانت فاصله باشه خوب هستش. باز هم بستگی به شرایط داره.
دوستان برای بستن انتهای کار این نوار تیپمون هستش. ما میایم و یک تا به این شکل میزنیم، دوباره یه تا دیگه میزنیم روش، از وسط باز دوباره تا میکنیم و یه نوار تیپ دیگه که نیاز نداریم و پاره یا هر مشکلی چیزی داره یا حتی نوار تیپ فرسودن میشه از سال قبل اگه داریم، میایم و به این شکل جایگذاری میکنیم و این میشه تمام کار. و این طرح یک خوبی و مزیتی که داره، ما بعد از چند بار گوددهی و یا آبیاری اگه بنا به هر دلیلی همراه آب آبیاری مواد زائد وارد این نوار تیپ بشه و یا رسوب کنه و یا هر چیز دیگه ای، ما میتونیم این غلاف رو از جاش در بیاریم و نوار تیپ رو صاف کنیم و اون مواد از این انتها تخلیه میشه. دوستان اگر توجه کرده باشید ما در حدود 1 متر رو، یعنی بعد از شیر رو ما فضاشو خالی گذاشتیم برای رفت آمد یا برای این شیرها یا یه پارگی چیز اینجا ایجاد بشه، ما این فضا رو خالی گذاشتیم. امیدوارم این ویدیو مورد توجه شما قرار گرفته باشه. موفق و پیروز باشید.